حالا ما میگم که هم برای حکومت و هم به طالبا رب العالمین محاسبتان میکنه با او انفجاری که پیش شفاخانه کردین و به صدها مسلمان را به خون گرفتار کردین، به صدها مسلمان را شهید کردین. رب العالمین از یک نقطه خون از پیشت انتقام میگیرد و الله از پیشت پرسان میکند. به هیچ وجه کسی که اشاره میکند، کسی که هدف برش تعیین میکند، کسی که برش بگه کار بکند، پیغمبر ما علیه السلام میفرماید اگر در خون مسلمان کل مخلوق شریک شود خداوند متعال همه را دوزخ میبرد. الله میگه که کسی که یک مسلمان را میکشد فکأنما قتل الناس جمیعا، و اگر کسی یک نفر را زندگی میبخشد گویا که همه را زنده ساخته است. پس نتیجه هر کسی که در قتل عام مسلمان ها دست پیدا می کند به هر وجهی که بوده باشد رب العالمین انتقام از پیش می گیرد، الله مؤاخذش می کند. عین شکلش قضیه‌ای که در ارچی صورت گرفت، قضیه‌ای که در فرا صورت گرفت، مردم عوام بیچاره حافظای قرآن اینا بمباردمان میشن، کشته میشن، شهید میشن. یک نفر بگه ولای تو راست چقدر حماقت است. بگو اشتباه کردم، غلطی کردم، مردم مرم ببخشین، خدا ما را ببخشین. چرا دروغ میگیم؟ این نمیزیبد به یک مسلمان. من تعجب میکنم، من خود به یقین دارم کسی که شیر افغان خورده باشه کار نمیکنه، چون حکومت بیچاره است دیگرها که زده سر خود تحمیل کرده. میره میفهمم این افغان نکرده، افغان بد نمیکنه، احمق نمیشود که کودکا را میبیند، مسلمانا را میبیند بعد از تو میزنیشه. این را باور داشته باشین. آنقدر ما بیچاره مظلوم شدیم. در اینجا هم میفهمیم که کی کار کرد، خب کی قبولش کرد، اونجا هم کی کار کرد، کی قبول کرد. این خوب درک میکنیم. ما آنقدر عاجز شدیم که اعمال ناشایسته بیرونی ها را سر خود تحمیل میکنیم، خود ما میپذیریم. این بیچارگی ماست. ما ضعیف شدیم و بیچاره شدیم. بنابراین جدی میگیم هر کسی که مسلمان را میکشد ایمان داشته باشه که الله مؤاخذش میکند، الله مؤاخذش میکند. جالب است ما عزیزان یک بار در فقه اسلامی دقیق شوین. یک کسی به قصد یک مسلمان را بکشد، به قصد میفهمه که مسلمان است، کشته شد. چی میگه رب؟ هر کسی که یک مسلمان را میکشد خدا سرش لعنت میکند، غضب خدا سرش نازل میشود، در دوزخ هم جاودان میماند. غیر از او چی میشود؟ قصاص است. غیر از که این کار است قصاص هم است. یعنی حکومت اسلامی مکلفیت داره سر امین تو انسان خائن را ببرد. قضیه دوم، یک مسلمان را به قصد نکشتی، به قصد نکشتی، متوجه برش نشدی، متوجه نشدی. میخواستی که شکار بکنی، مرمی رفت سر انسان خورد، تو نخواستی که را بکشی ولی شد. یا یک نفر که تو موتر زدی، حال جواب چی است؟ میگه برو دیتی از این را بپرداز. تو یک نفر را کشتی، دیتش بپرداز. دیت چی را میپردازی؟ 100 شتر، 100 شتر قیمت از را بتی. و نزد جمهور علما ارگاه تو داده نتانی، میگه قومت مکلفیت داره امرای تو کمک بکند که دیت عاقله است، بتر باید بتر. یک نفر در یک قریه کشته شد، قاتلش معلوم نشد، کل قریه مکلفیت داره دیت بپردازد. چرا در محلت کشته می شود؟ آلی یک نفر را خو کشتی، دیت هم پرداختی، دیت هم پرداخت، گپ خلاص می شود.
نه نه نه. تو به کی خلاص میشی؟ یک غلام مسلمان او را آزاد کن. آلی خو غلام نیست، خیلی چی میکنی؟ 2 ماه روزه بگی، پی در پی در مابینش 1 دانه روزه هم نخوری. این جزایت است. 2 ماه پی در پی روزه بگی، اگر 59 روز روزه گرفتی، اخیرش مریض شدی، روزه را خوردی، اثر بگی. سبحان الله، میبینی عجیب است. دیت هم پرداختی، سر از اون میگه 2 روزه بگی. حتی به نوع بی‌تفاوتیت یک انسان کشته می شود. بی‌تفاوت باشی، مسئولیتت را ادا نکردی در تحفظ خون یک انسان، دیت نیست، جزای روزه گرفتن است. مثل چی؟ مادر تفلکش در آغوشش باشد، همه که شیر برش داد فوراً خود را باید جدا بکند، جای تفلکش را جدا بکند. این مکلفیتش است. این مادر بر شیر میداد، تفلک هم شیر میخورد، ناگهان مادرم خواب برد. بعد در خواب مادر پهلو گرفت و دهن تفلک زیر سینه مادر رفت و تفلک جان بدهد و بمیرد. آل مادر خود مهربانترین مخلوق بر فرزندش است. این مادر فقط گریان بکنه گپ خلاص شد؟ نه، مادر 2 ماه پی در پی روزه بگیرد. درست است که محکمه کشش نمی کنه، درست است که دیت نمیده، ولی چرا بی تفاوت است؟ چرا متوجه نشد؟ 2 ماه پی در پی روزه، این جزایش است. حالا ببینین عجیب نیست کدام منطقی را میپذیرد، کدام منطقی را میپذیرد که در جایی که عام مردم بوده باشه اوجا انفجار بکن، در جای عام مردم باشه بم بنداز. ایره نه عقل قبول میکن نه شرع قبول میکند. و رب العالمین هر کسی که به شکل از اشکال در این سهم داشته باشه الله مؤاخذش میکند، الله مؤاخذش میکند. بعد ما پرسان میکنم از این پیلوت که کی در قبرت مدرعه؟ اشرف غنی در قبرت مدرعه؟ تو را نجات میده بدبخت؟ نجاتت نمیده، الله از تو محاسبه میگیرد. بالفرض قمنده داده باشد لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، جایی که الله نافرمانی خدا بیاید امر نمیشود. تو جدیدی کی بود و تو دستور داد که برو جا بکوان انفجار بکو، الا خارجی است. یه عقل داری که اوجا افغان است، اوجا مظلوم انسان ها میگردد. توی را که کشتی الله اصلا مؤاخذه میکند. جواب کلش باید بدی. در کل عزیزای دین والله دل ما به دین میسازد که خدا این دین شفقت، مهربانی، مواسات، محبت، این دین تو یک دین است و ما از این دین چی تعبیر گرفتیم؟ رسول ما صلی الله علیه و سلم میفرماید لا تدخلوا الجنه حتی تؤمنوا ولا تؤمنوا حتی تحابوا. جنت داخل نمیشی تا که مسلمان و موحد یکتا پرست نباشی و موحد شدن نمیتونی مادامی که با یک دیگر محبت نداشته باشیم. پس از الله بترسیم، خون مسلمان را کوچک فکر نکنین، کوچک فکرش نکنین. رسول ما صلی الله علیه و سلم طواف میکنه و به حرم آواز میکنه، به کعبه میگه چه مبارک هستی ای کعبه، چقدر جایگاه بلند داری نزد الله ای کعبه. خو ایرم بدان که خون مسلمان از تو کده گران قیمت تر است. اگر تو بیران شوی از بین بری ای کوچک است نسبت به که خون یک مسلمان میریزد. بنان اردو طرف خوب بداند، هم حکومت و هم طالبا، خون مسلمان ها را میریزین الله از شما محاسبه میگیرد. الله از شما محاسبه میگیرد. هیچ کدامتان به حق نیستین، نه تو به حق است نه او به حق است. دعوا نکنین. اردویتان به طرف ناحق روان هستین،
الله اردویتان هدایت نصیب بکنه، اردویتان الله هدایت نصیب بکنه. بشینین قضیه را حل بکنین. خدا گفته که صلح خوب است، پیغمبر گفته صلح خوب است، عقل میگه صلح خوب است و صلح گذشت میخواهد، انعطاف پذیری میخواهد، دلسوزی میخواهد و بری ملتتان رحم بکنین. خداوند متعال در کشور ما امن و امان را استقرار ببخشد. رب العالمین در کشور ما نظام را بیارد که او جابر بر مردم نباشد و به عدل و انصاف در زیر شریعت خدا حکم براند. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.